سلام. میخوام نخود فرنگیایی که خریدم رو بلانچ کنم. اول اونا رو دور میکنم. قابلمه رو میذارم بجوشه. آبم هم جوشیده. نخود فرنگی ها میریزم داخلش. 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم میذارم بپزن. مقداری هم داخل نخود فرنگی نمک اضافه کردم. نخود فرنگیمون پخته. سریع میریزم داخل آب یخ. میذارم 5 دقیقه داخل آب یخ بمونه. نخود فرنگیمو گذاشتم آبش رفته. میریزم داخل مشنبه هایی که زیپ دارند. هواشو میگیرم، درشم میبندم. میذارم داخل فریزر. شما هم این روش رو امتحان کنید. نوشه جان.